17 феврал است درگذشت هنرپیشه خلقی تاجیکستان علاءالدین عبداللویف 4 سال پور شد. او در اوج معروفیت کسبی در سن 56 سالگی از سکته دل درگذشت. پدری 8 فرزند بود. یکی از پسرانش آتاخان عبدالله‌زاده که حالا 23 سال دارد راه پدر را انتخاب کرده و بعد ختم دانشکده فرهنگ و صنعت تاجیکستان حالا در دانشگاه دولتی کینماتوگرافی مسکو تحصیل میکند. در یک صحبت با آتاخان عبدالله‌زاده پیش از برنامه نخست خواستم بگوید 4 سال بی پدری را چگونه پشت سر کرد. خیلی دشوار بود اینا قبول کردن و یعنی قبولم کردم، اما چون میدونیم که زندگی خود پستی و خود پستی ها دارد و همون مانعه هایی است که باید گزارش کنیم و خیلی دشوار بود، چون 19 سال داشتم وقتی پدرم گذشت و اون من در کسبیت بیم اگر دشواری ها هم پیش می اومدند و یگانه چیزی که کمون بیش همون دشواری هایی که پیش می اومدن و گزارش میکردم، این همون مسئولیت های خودی پدر بود. دیگر سوال من از آتاخان درباره سبب‌های درگذشت ناگهانی پدرش بود، چون آن زمان اطرافیانش گفتند طلب از حد زیادی کار و مسئولیت کلان در آمادگی به نوروز باعث ایجاد فشار زیاد به او گردید. در این باره چی میگوید؟ وقتی که هنرمند، یعنی وقتی که مسئولیت شناس است، نوبسته از چی کار است که وقتی که به هنر و صنعت یعنی وابستگی داشته باشد کار، یگان مانعه یگان دشواری شده نمیتواند و فکر نمی کنم که این کمک فشار از آمادگی ها باشد و از اینان، چون این نصیب است و با یک چی گوییم با یک احترام با یک کیفیت به این کار مشغول میشدم. و سپس از آتاخان عبدالله‌زاده خواهش کردم درباره 3 خصلت بهترینی که از پدر آموخته و میخواهد به فرزندان خود هم آن را آموزاند چی است بگوید؟ اطرافیان اول، دوم پدر همیشه تاکید میکردن کتاب خواندن، یعنی مطالعه کتاب، و سیوم نوبسته یعنی چی کاری که اجرا میکنیم، یعنی یک مثلا چی کاری که هست چی باشد در تئاتر یا در صحنه یا در زندگی من در چی کاری که به انجام نمیرسونیم، اون کار رو با عشق، با محبت، با مهر به انجام رساندن رو، چون کاری ما است اون کار رو با یک دوستداری به انجام رساندن. تشکر. پسر حجم‌نگار روانشاد علاءالدین عبداللویف آتاخان عبدالله‌زاده این برنامه را به انجام میرساند. خدا نگهبان.